ایمیل میده؟ خلاصه یوتیوب میده؟ پی دی اف هم میخونه؟ سلام، من پریسا هستم. خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه با من. امروز قراره راجع به یه دستگاه هوش مصنوعی دیگه صحبت کنیم، ولی یه تفاوتی که داره هوش مصنوعی مستقل مثل جمینای و کوپایلوت نیست. یه افزونه یا اکستنشنه که روی مرورگر کروم نصب میشه. افزونه ها و اکستنشن ها برنامه‌هایی هستن که به طور مستقل نمیتونن عمل کنن و مجبورن روی برنامه دیگه سوار بشن. خوبیای مرلین چیه؟ مرلین میتونه بهتون کمک کنه که جواب ایمیلاتون رو خیلی سریع‌تر بدین. اگر آدمین که مجبورین خیلی ایمیل رو بدل کنین، کامنت های توییتر و همینطور لینکدینتون هم میتونین باهاش خیلی سریعتر جواب بدین. اگر هم یوتیوب خیلی نگاه میکنین میتونه ویدیوها رو براتون کوتاه‌تر کنه. بریم ببینیم چجوری کار میکنه. ما امروز داریم راجع به نسخه تحت وب مرلین صحبت میکنیم. نسخه اندروید و iOS رو راجبش یه ویدیو دیگه میسازیم. چه سیستمتون مک باشه چه ویندوز، شما باید مرورگر کروم رو روی سیستمتون نصب داشته باشید. وارد مرورگر کرومتون میشین. البته باید VPNتون حتما روشن باشه. فعلا که فیلتره. خب وارد مرورگر کرومتون میشین. البته بذارید از این موارد چون باز داره. getmerlin.in رو تایپ میکنین. مستقیم وارد سایت خودش میشین. یه مشکلی که ما با مرلین ممکنه برامون پیش بیاد اینه که اگه شما بخواید مرلین رو توی گوگل یا توی موتورهای جستجو سرچ کنین به یه مرلین دیگه برخورد میکنین که اصلا هیچ ربطی به این نداره. این مرلین حتما با آی تایپ میشه. وارد وبسایتش میشین. وقتی که وارد وبسایت میشین شما اینجا یه گزینه اینجا اد مرلین اکستنشن رو دارین. یه گزینه اینجا این وسط که با آبی براتون نشون داده اینستال فرام کروم وب استور. پایینم که راجع به دستگاه های اندروید و iOS صحبت کرده. فرق نمیکنه، از هر دو راه میتونین مرورگرتون رو نصب کنین، یعنی این اکستنشن رو مرورگرتون نصب کنین. خب ات کروم میزنیم، اد اکستنشن رو میزنیم و شروع میکنه دانلود شدن. این گوشه اینجا دانلود میشه و خودش داره اضافه میشه. اصلا لازم نیست شما هیچ کاری انجام بدید. خب برای این مرلین حتما باید یه دونه حساب بسازید. طبیعتا حساب ندارین اگر اولین بار میخواین باش کار کنین، گزینه رجیستر رو میزنین. میتونین هم با اکانت گوگلی که روی کرومتون نصبه. البته اگر معمولا از موزیلا استفاده میکنین باید یه دونه اکانت کروم روی یه اکانت جیمیل روی کرومتون نصب کنین. اگر هم نه، ساده ترین راهش اینه که اینجا واسه خودتون یه دونه حساب بسازین، یه اسم براش بگین و اینکه حالا یه ایمیلم براش بنویسین با یه پسورد. گزینه رجیستر رو میزنین. این قسمت کوکی ها رو اپلود میکنین. دوباره رجیستر رو میزنین تا بریم مرحله بعدی. خب وارد این مرحله شدیم. یه دونه براتون ایمیل میاد به همون ایمیلی که به عنوان یوزرنیم داده بودین. ایمیلتون رو باز میکنین. میبینین که از مرلین براتون ایمیل اومده که این حسابو تایید کن. حسابو که تایید کردین، حسابو که وریفای کردین وارد یه همچین محیطی میشین و همینطور گزینه مرلین هم این بالا اضافه میشه. این قسمت بالا که اگر نگاه کنین یه علامت شبیه پازل میبینین. روی این کلیک میکنین. بعد حالا اکستنشن هایی که روی کرومتون اومدن میبینین. اینجا روی گزینه مرلین پینش میکنین اگر میخواین ازش مدام استفاده کنین. خب برای دسترسی به خود دستیار مرلین میتونین کنترل ام رو بزنین توی ویندوز یا روی خود این شکل مرلین کلیک کنین.
کنترل رو بزنین که خب وارد یه همچین صفحه میشین. اگر هم این شکل رو روش کلیک کنین وارد یه همچین صفحه میشین، یا اگر روی وبسایت دیگه‌ای کلیک کنین این براتون اینجای کوچولو میاد. ما فعلا نسخه رایگانش رو داریم استفاده میکنیم که نسخه رایگانش بهتون روزی 102 تا امتیاز میده که میتونین این 102 تا امتیازتون استفاده کنید. توی صفحه اول یه دونه هیستوری داریم که حالا سابقه پرسش و پاسخ یا هر چیزی که باهاش داشته بهتون نشون میده. یه سیو پرامپت داریم که اگر پرامپت هایی که براتون مهم بوده رو سیو کردین، ساپورت لوگوت. خب این بالا این تعداد امتیازی که برامون مونده، ماشون تازه وارد شدیم 102. یه دونه اکسس وبه که شما میتونین یا خاموشش کنین یا بزنینش روی حالت توربو. اگر هم نسخه پروش رو بخواین بخرید که خب میتونین از وضعیت عمیقش هم استفاده کنید، اینجوری که حالا به شما کنتر جواب میده ولی جوابش عمیق تره. شما وقتی که میل رو نصب میکنین همزمان دارین از چند تا دستیار هوش مصنوعی اگر رایگانش رو داشته باشین استفاده میکنین. اگر نسخه پروش رو بخرین که خب طبیعتا دستیارهای بیشتری. الان دستیارهایی که به ما داره اینجا نشون میده چت جی پی تی 3.5، جی پی تی 4، جی پی تی ویژنه که فقط برای نسخه پروه، کلاتری و جمینای. خب ببینید اینجا ما یه سری گزینه داریم که حالا چت با داکیومنت مثل پی دی اف و ایناست، راجبش جلوتر صحبت میکنیم. جدا چت باته که مثل همون کوپایلوت و جمینای میتونین با رباتتون چت کنین. جنریت ایمیل عکس براتون میسازه و دستیار کد نویسیه. این پایینم که حالا شما میتونین استارت چتتون رو بزنین و شروع کنین. توضیحات کوچیکی راجع به تنظیماتش بدم، مخصوصا اگر دارین از نسخه رایگانش استفاده میکنین. کنترل ام رو میزنین وارد، یعنی دستیار مرلین براتون میاد. این 3 نقطه اینجا رو اگر بخوام قشنگ بهتون نشون بدم، این گوشه 3 نقطه تنظیمات بیشتر رو میزنین و وارد ستینگ میشید. یه توضیحات کلی بهتون داده راجبه حالا زبانتون و حالا اگر میخواین چجوری شورتکاتش رو بیارین میتونین ازش استفاده کنین. اگر دارین از نسخه رایگانش استفاده میکنین و مدام توی وب دارین سرچ میکنین و این حالا خلاصه کردن وبسایتش به دردتون نمیخوره چون دوست دارید که حالا فارسی بهتون نشون بده یا حالا احساس میکنین امتیازاتون رو تو طول روز زیاد مصرف میکنه، میتونین بیاین اینجا و ببینید شما توی این قسمت ها گزینه هاشو دارین، نگاه کنین با باکس های روبروشون. گزینه های متفاوت از قابلیت های این دستیار رو دارین که میتونید خاموش یا روشنش کنید. با سرچ باکسش میتونید هر کدوم که خواستین گزینه‌شو خاموش کنید. به نظر من بهترینش همون میلین سرچ باکسه، چون که 90% 80% ممکنه بهش احتیاج نداشته باشن و امتیازاشون بسوزه. ولی خب حالا بقیهش به نظر من کاربردیه. اگر هم نمیخواد که به ایمیلاتون دسترسی داشته باشه میتونید کلا این گزینه رو خاموش کنید، چون ممکنه که ایمیلاتون براتون مهم باشه و نخواید توی فضای وب حالا دسترسی خاصی بهش بدید. پایین‌تر هم که بیاین حالا گزینه‌های دیگر هم می‌بینین و میتونین تغییرش بدین، خاموشش کنین یا روشنش کنین. برای استفاده از میلین توی ایمیلاتون اول از همه باید وارد ایمیلتون شی از طریق مرورگر کروم حتما. خب اینجا اگر کنار کامپوز نگاه کنید یه AI اضافه شده. من یه دونه ایمیل خودم با یه اکانت دیگه بر خودم فرستادم تا چکش کنیم. خب سلام پرسا، میتونیم امشب ساعت 8 ما هم یه قرار شام داشته باشیم؟ اینجا رو اگر نگاه کنین میلین خودش اضافه شده توی این کادر بنفش. بهتون 2 تا گزینه داده، شما میتونید yes بگین. اگر که yes این که خب یعنی این پیامو قبول کردین. البته این متن میخونه با توجه به این پیامی که برای شما اومده جواب مناسب براتون
می‌نویسه سلام، با احترام من با خوشحالی قبول دارم که امشب ساعت 8 برای قرار شما با شام منتظر شما هستم. با تشکر و احترام پریناز اصغری. پریناز همین ایمیلیه که من باهاش وارد شدم. خب حالا میتونین بگین که مثلا کوتاه‌ترش کن، بهترش کن، طولانی‌ترش کن. حالا ما یه گزینه انتخاب میکنیم. انگلیسی شد. روی فارسی خیلی دستمون باز نیست هنوز برای این. حالا میبندیمش، مثلا میخوایم بگیم نه. سلام پریسا عزیز، ممنون از دعوتت برای شام امشب. متاسفانه این شب برای من مناسب نیست. اینم این گزینه. حالا اینجا رو نگاه کنید. برای ما یه پیامی واسه حالا گفتگو داره می‌نویسه. امیدوارم حالت عالی باشه. فقط می‌خواستم پیگیری کنم آیا امشب ساعتش یا نه. اگه شما مشغول هستید یا نیاز می‌بینید براتون کامل نوشته. حالا می‌خواید یه جایگزینی کنین. این سرچ رو میزنین و پیام رو ارسال می‌کنین، میره. به همین راحتی. تموم شد. اگر شما خیلی دارین مدام از ایمیل متفاوت استفاده میکنین، این براتون گزینه خیلی عالیه. همین روش ما توی کامنت های توییتر و لینکدین هم داریم. حالا میخوایم ببینیم که این چجوری میتونیم با این هوش مصنوعی برای خودمون ایمیل بنویسیم. اینجا AI که میبینید اینجا واردش میشید. شما میخوایم مثلا ایمیل بنویسید، میخوایم خودتون رو معرفی کنید. introduce myself هم میزنه. هنوز زبان فارسی روش خیلی کامل نیست، روش خیلی مثلا نمیتونین مانور بدین، بیشتر از زبان انگلیسیه، ولی خوشبختانه میتونین جوابا رو به زبان یعنی اگه ایمیل براتون فارسی اومده باشه میتونید فارسی هم جواب بدین. اینجا مثلا گفته که میتونید خودتون هم معرفی کنین و حالا ایمیلی که بهتون پیشنهاد میده. میتونید همچنان گزینه‌ها رو انتخاب کنین یا نه. برای اینکه حالا از نسخه PDF ریدر مرلین استفاده کنین، واردش میشید. من اینجا یه کتاب، یه PDF فارسی دانلود کردم و حالا میخوام که ببینم که از نسخه فارسی هم اینجا پشتیبانی میکنه یا نه. طبیعتا از انگلیسی که پشتیبانی میکنم هیچ مشکلی نیست، ولی اگه فارسی رو بهمون جواب بده خب مشکل ما اینجا حل میشه. خب آپلود ما تموم شد. الان اینجا میتونیم سوالایی که داریم ما ازش بپرسیم. اسم کتاب 48 قانون قدرت بود و فکر میکنم یک کتاب انگیزشی بود. میشه این کتاب مدن در خط خب بگیم که نکات کلیدی این کتاب رو هم میدی. خب من ازش خواستم که نکات کلیدی این کتاب رو به هم بگه. یه تقریبا 4 تا نکته به هم گفت. یه ذره روی متنای فارسی گیج میزنه. بعد بهتره که ترجیحاً دستیار کلاتری رو براش انتخاب کنین تا GPT 3.5. ما GPT 4 هم که تقریبا براتون نمیصرفه، چون 30 تا امتیاز براتون کم میکنه. دستیار کلاتری روش خیلی بهتر جواب داد. من ازش راهکارهای راجع به محیط کار پرسیدم که تو این کتاب چی گفته بود، بعد یه همچین متنی به من داد. حالا ادامه این سوال ازش میپرسم. روی متن انگلیسی خیلی بهتر کار میکنم، ولی همچنان میتونین روی متن فارسی هم ازش استفاده کنین در حد رفع نیاز. فعلا اوکیه، ولی یقینا تو آینده که بهتر خواهد شد. من میخوایم قابلیت استفادهش توی یوتیوب هم ببینیم چطوریه.
یه دونه ویدیو انتخاب میکنیم. من یه دونه ویدیو بررسی S24 انتخاب میکنم که یکم طولانی تر باشه. شما اگه زیاد از یوتیوب استفاده میکنین یا مجبورین ویدیوهای طولانی ببینین و حالا حوصله‌شو ندارین، سختتونه، یا از کل این ویدیو مثلا احتیاج به یه تایم کوتاهیش دارین، مثلا از یه ویدیو 4 ساعته ممکنه شما مثلا 5 دقیقه 20 دقیقه 1 ساعت این ویدیو رو احتیاج داشته باشین، یا یه مطلب فقط هست توی این ویدیو بخواید. کیفیت ویدیومون رو یکم بهتر کنین. خب ببینین اینجا این ویدیو که اومده داره پخش میشه. ما این قسمت توی کادر بنفش نگاه کنین، سمت راست گوشه تصویر اون بالاتر یه دونه گزینه منو داریم که با لوگوش برای ما مشخص شده. یه دونه سامرایز داره، یه دونه ترانسکریپت داره که حالا به شما یه رونوشت میده. بریم سامرایزش رو نگاه کنیم. داره به شما توضیح میده که این ویدیو حالا تو هر دقیقهش چه صحبتایی راجبش شده. مثلا توی 2 ثانیه اول، توی 1 دقیقه و 55 ثانیه، توی 5 دقیقه. وقتی که میخوایم برامون توضیح بیشتر بده، حالا همه اینا رو برامون ریزتر با جزئیات بیشتری شروع میکنه نوشتن. همونجور که میبینین ویدیو بخش بندی نشده که بخواد بخش بندی رو از رو خود ویدیو ببینه و بگه، ولی اینجا خودش بخش بندی کرد و یه توضیحات کوتاهی داره بهمون میده. حالا اینجا میتونیم با این خلاصه ویدیو چت کنیم. خب مثلا اینجا چت به انگلیسیش که خب طبیعتا براش چت میکنیم و بهتون جواب میده. الان یه سوال به فارسی ازش بپرسیم ببینیم به فارسی هم جوابمون رو میده، با اینکه زبان ویدیو انگلیسیه و هیچ زیرنویس انگلیسی و زیرنویس فارسی هم حتی نداره. ببینیم به فارسی جوابمون رو میده یا نه. صفحه نمایش را با آیفون مقایسه کن. من توی تصویر دیدم یه مقایسه بین اپل و سامسونگ انگار داشت میگرفت، یه همچین چیزی فکر کنم دیدم. خب ببینید از توی ویدیو برای ما این متن در آورد و به فارسی داره جوابمون رو میده. حالا ازش راجع به دوربین بپرسیم. خب حالا اینجا یه دونه اکسس وب آف داریم، یه دونه هم آن داریم. اگر آن باشه که خب میتونه بره و توی وب بچرخه، اگر هم آف باشه که طبیعتا از روی همه بهتون جواب میده. دستیاری که اینجا میتونیم استفاده کنیم هم GPT 3.5، GPT 4، GPT ویژن که فقط برای نسخه های پروشه، کلوتریا و جمنای. خب برمیگردیم دوباره به ویدیو. اینجا گزینه ترانسکریپت رو داریم که به همون یک خلاصه ای از این ویدیو میده. بذاریم برامون تولید کنن. این قسمت بالا رو اگر نگاه کنین اینجا اون امتیازی که به من داده بود که من روزی 102 تا بود، با هر سرچ کردن یا با هر جوابی که به من میده داره کمتر میشه. خب اینجا یه رونوشتی به من داد یا حالا یه خلاصه خودش از کل این ویدیو برای من نوشت و ثبت کرد که اینو ولی متاسفانه به انگلیسی برام نوشت. حالا اگر خواستی میتونین کپیش کنین و توی یه ترنسلیتی ترجمهشو بگیرید. یکی دیگه از قابلیت‌های مرلین سرچ کردنه، یعنی به شما کمک میکنه وقتی که یه سوالی رو دارین میپرسین، حالا اون توی گوگل مخصوصا وقتی که سرچ میکنین مثلا تعداد کهکشان‌های راه شیری چند تاست،
به جای اینکه شما بخواید وارد دونه دونه سایت ها بشین و بخونین، این براتون یه خلاصه ای از حالا مثلا اون سایت هایی که مطالبشون متفاوت تره رو پیدا میکنه، یه چکیده‌ای براتون مینویسه. بذارین بنویسیم مثلا تعداد کهکشان های کشف شده. ما اینجا همچنان وبسایت ها رو داریم، اما این گوشه مرلین رو داریم که میبینین گفتم به زبان فارسی هنوز ما هیچ کدوم ما نمیتونیم از امکاناتش خوب استفاده کنیم. بیشترین امکاناتش فعلا برای ما به زبان انگلیسیه. یه خلاصه‌ای براشون آورده، همینطور تعداد وبسایتایی که حالا ازشون سرچ کردنم اینجا براتون مینویسه. حالا شما میتونین توی این ادامه ازش سوالی بپرسین یا حالا مثلا چت جدیدی رو باهاش باز کنین و راجع به موضوع جدیدی باهاش صحبت کنین. مرسی که تا اینجای ویدیو با ما بودین. مرلین نسخه های دیگه ای هم داره یا کمک های دیگه ای هم بهتون میکنه که نسخه اندروید و iOS توی ویدیوهای بعدی و قابلیت های دیگه هم همچنان توی ویدیوهای بعدی بهتون توضیح میدم. برای حمایت از ما اینستاگرام، یوتیوب و آپارات ما رو فالو کنین، سابسکرایب کنین. اگر سوالی دارین برامون کامنت بذارین. اگر هم میخواین اخبار روز تکنولوژی رو دنبال کنین به وبسایت ما beruskalabayou.com سر بزنین.